توی این سوال میگه یک لوله داریم، میخواد نسبت ماکسیموم گشتاوری که این لوله میتونه تحمل کنه به وزن واحد طولش رو، یعنی نسبت T به W رو محاسبه کنیم توی قسمت الف. و در قسمت ب میگه این همین نسبت رو برای حالتی که بخوایم همین لوله رو به یک میله با همین شرایط به شرطی که فقط شعاعش C2 باشه تقسیم کنید و این نسبت رو به دستش بیارید. خب ابتدا برای اینکه برای یک لوله حساب بکنم میدونم که چگالی نسبت جرم به حجم هست، پس جرم یک لوله میشود چگالی ضرب در حجم لوله. خب حجم لوله چجوری حساب میشه؟ میشه چگالی ضرب در مساحت لوله ضرب در مساحت لوله ضرب در طول لوله. خب وزن یک لوله چجوری حساب میشه؟ W یا وزن یک لوله میشه mg، میشه رو AL ضرب در G. صورت سوال میگه که نسبت T به W کوچیک رو پیدا کنید که W کوچیک وزن واحد لوله هست. پس W لوله، W کوچولو میشه همین وزن تقسیم بر طول لوله. طول لوله اگر که ساده بشه این L ساده میشه، پس وزن واحد لوله میشه رو AG، Lش ساده میشه. خب به جای مساحت هم مقدار بذارم برای وزن لوله، داریم رو ضرب در G. برای مساحت هم میشود P شعاع خارجی به توان 2 منهای شعاع داخلی به توان 2. خب این میشه وزن واحد طول میله. خب حالا بریم سراغ محاسبه گشتاور. برای محاسبه گشتاور از رابطه تau مساوی با تی سی جرم استفاده میکنم. تau برابر با تی سی جرم. خب مقدار گشتاوری ماکسیمومی که یک لوله میتونه تحمل کنه برابر میشه با تau ضرب در J تقسیم بر C. این مقدار ماکسیموم گشتاوری که یه لوله میتونه تحمل کنه. خب جایگذاری کنم مقدار رو، تاو برای جنس ضرب در جی لوله میشه 1/2 پی R4 شعاع خارجی به توان 4 شعاع خارجی به توان 4 منهای شعاع داخلی به توان 4 ضرب در 1/2 پی R4 تقسیم بر CC هم میشود شعاع خارجی یا همون C2. خب برای اینکه بتونم این وزن رو توی رابطه T بگنجونم میام این قسمت رو تجزیهش میکنم. به این شکل میگم تاو ضرب در P تقسیم بر 2C2 رو داریم، 2C2 به توان 2 رو داریم. C2 توان 2 نداره، اینجا هم توان تقسیم بر C بود دیگه، C میشه C2 دیگه، توان 2 نخواهد داشت اینجا. خب پس چی شد؟ داریم 2P تقسیم بر 2C2 2P تقسیم بر 2C2 ضرب در صورت به جای این توان 4 رو به این شکل عمل میکنم، C2 به توان 2 منهای C1 به توان 2 در C2 به توان 2 به اضافه C1 به توان 2. خب حالا اگر نگاه بکنید مقدار C2 به توان 2 منهای C1 به توان 2 ضرب در P این رو اینجا داریم. پس من میتونم به جای این عبارت بیام بنویسم W تقسیم بر رو G. پس میام سادش میکنم، دوباره مینویسم که T برابر با، خب 2P رو تاو رو دارم تقسیم بر 2C2 رو دارم، P ضرب در C2 منهای C1 C22 منهای C12 رو از این رابطه استفاده میکنم، میذارم W به رو G. خب یه مقدار C2 به توان 2 منها به اضافه C1 به توان 2 رو هم داریمش. خب حالا صورت سوال میخواد نسبت T به W رو پیدا بکنیم. خب بیام تقسیم میکنم، این W رو میبرم توی مخرج T قرارش میدم. پس مینویسم نسبت T به W برای یه لوله میشود تاو تقسیم بر 2C2 رو G، تاو تقسیم بر 2C2 رو G ضرب در
C2 به توان 2 منهای با C2 به توان 2 منهای C1 به توان 2. این میشه مقدار نسبت T به W برای یک لوله. خب این رو برای اینکه بدونم مربوط به لوله هست میتونم با H نامگذاری بکنم. پس نسبت T به W برای یک لوله میشود این مقدار. حالا برای میله نسبت T به W برای یک میله مثلا M بذارم برای یک میله. خب برای یک میله در اصل C1 رو نداریم دیگه، این C1 صفر میشه برای یک میله. پس برای یک میله میشود تاو تقسیم بر 2 C2 رو G، یه C1 هست میشه، یه C2 به توان 2 باقی میمونه، C2 به توان 2 باقی میمونه. این دوهاش هم ساده میشه و میشه تاو C2 تقسیم بر 2 تا رو G. نسبت T به W برای یک میله هم به این شکل به دست میاد. خب صورت سوال تو قسمت ب گفته که نسبت این دوتا رو پیدا کنیم، یعنی نسبت حالتی که لوله داشته باشیم به حالتی که میله داشته باشیم. پس می نویسم نسبت T به W برای حالتی که نسبت T به W برای لوله، نسبت T به W برای لوله به نسبت T به W برای میله برابر است با، خب میام تقسیم میکنم. اینجا این مقدار رو داریم تاو C2 به توان 2 منهای C1 به توان 2. توی مخرجم 2 تا C2 دارم، رو دارم، G داریم. خب اینجا چی داریم؟ به این یه عبارت میشه تقسیم بر تاو C2. توی صورت هم یه دونه 2 میذارم و یه دونه رو G، این هم اومد توی صورت. خب حالا بریم سادهش کنیم ببینیم چی میشه. این تاو ها با هم ساده میشه، 2 تا رو G با 2 تا رو G با هم ساده میشه. چی باقی میمونه؟ باقی میمونه C2 به توان 2 منهای C1 به توان 2 تقسیم بر C2 به توان 2. خب میتونم این رو هم سادهش کنم، میشه 1 منهای C1 به توان 2 تقسیم بر C2 به توان 2. میشه نسبت ماکسیموم گشتاوری که یک لوله نسبت به ماکسیموم گشتاوری که یک میله تحمل میکنه و البته تقسیم بر وزن واحدشون به دست میاد.